شدیم. اگر با زهرا جدا شوی دنبالای ساخته بودنت رو با همه میگویم. با کیلا سیمو چی شده باشد؟ دیتا دومش رو پرت افته سب سفید شده است؟ یا بوجت دخواه دیدی؟ دعوتش میکرد یا چای می نوشیدیم اخی؟ اینه درش کف ما نه چای خواه نه شکره ببونه هم میخریدیم یکی؟ شوکت خب کن. برادر شوخی کردم آدم شوخی رو میبردارد اخیر. گوش کن حالا وقت شوخی نیست. چی شده است؟ انا بین اگر از زهرا جدا شوی به همه دامولای ساخته بودنت رو میگویم. چی؟ وای برادر ما یک لحظه دامولا ساخته بودنت رو هیچ کس نمیدوند اخیر. ما اشکار نکردیم. به خدا من به یگان کس نگفتم باور کن کیل است. اما این کسی که است نیتی خوب دارد. ببین با زهرا یک جای شدن را میخواهد. میبینی؟ شوکت از برای خدا خب کن. خیلی چیکار کنیم برادر؟ مجبوریم که گریزیم ها؟ با کجا میگریزیم؟ نه خواهرم را یافتم. من به هیچ کجا نمیروم. چیکار میکنیم؟ من باید زود روم. با کجا؟ با کجا میشد؟ با زهرا برای وشت کردیم. تو میدانی ساعت چند شده است؟ در این وقت شب؟ با خدا شوکت هر ثانیه گذشته بر ضد من شده ایستاده است. پگو میرفتیم به عقل چی؟ نه من میروم. کیل است؟ نه الکای باوری دارم دامولازیو انیق با تو عاشق است. آخر ندیدی چه خیلی دوست میدارم گفت. سیلین برای اون آدمان سلاحدار شده این خیلی گفت. با تو گپ ندارم زورو. آخر آدم برای تو رو دوست داشتم باز چی کار کنده؟ ها؟ ندیدی تو رو چه خیلی حمایه کرد؟ با خاطر بیار تو رو بسته دیده چه خیلی رشک کرده؟ هیچ پروایی ندارم سیلین. هرچی نشود با دامولازیای ازدواج ساخته نمیکنم. پگاه سحر رفته با بابیم همش رو میفهمونم. هیچ کل کرده ایستاده. مرا سرده. سر نمیدیم به هیچ کجا نمیرویم. مرا سرده شوکت. نه سر نمیدیم گفتم. با این حال به هیچ کجا نمیرویم. سر مایلش سرده. تو هم راست میگویی. حاضر من با این حال روم زهرا میفهمد که او رو دوست میدارم. دیگر هیچ برایم نگاه نمیکنه. برادری فکر خوب اینه که در پاچیکت در پچکه است. با گفتی میسینو در ماشینیک است. پرستید نشایی بشه؟ من با کفش‌های خانگی بر آمدم. کفش نه تپچکه. مایلش با خانم درویم رفتیم. بیا. بخدا عجیب بودم این کیله سروسی من نشه دیگه. هجری این خیلی به آواز و به صدا چخیل با من نزدیک میشوی. حتی اگند هنگام کارش از تو بیشتر صدا میبرد. استاد اگر تمام کرده باشد سوالم رو پرسم. تمام بپرس. استاد
риё чӣ маъно дорад? риё дуруягӣ ҳиҷрӣ риё дар ҳаракатҳои инсон худнишондиҳиро мегӯяд. фаҳмидӣ? яъне ибодатҳояшро барои розигии худо неву барои нишондиҳӣ кардан мегӯяд. сохтакорӣ мекунад. пат наку сохтакори асосӣ чӣ? нафаҳмидам. чиро нафаҳмидӣ? ҳоло ҳам худатро ба нодонӣ мезанӣ? одами бешарм, моро чӣ хел фиреб додӣ? риёкор, сохтакор! حیف بر تو با ساخته کن. як лаҳза худа чига دومولو شنیده هایم راست است. متاسفانه راست است خواهرم راست. ой шумо чиҳо гуфта истодаед? ту шарм намедорӣ а? саларро дар сарат мондиву боз ба муқобили мо баромада гап мезанӣ. шумо чиҳо гуфта истодаед? айб аст охир. ҳамаш то ҳаминҷо будааст сохтакори ахмақ. ҳамонлои сохта ба даст афтоди охир? мардум тамом. мумкин аст ки домуло зиёд домулои ҳақиқӣ набошад. тамом. ҳамаи шумо вақтиш буд ки мулло кирмак мулло шиланга домуло мегуфтин ку? балолазор ай хотиртон буромадай бародари нуронии мара ки аз рӯяш нур меборад чашми дида надорад. ҳайф бод бар шумо. این چی گفته ایستاده است؟ نمیدونم. балозанатро шавкат. домулои сохтакор ин ҳам аз қатори ҳамин сохтакор аст. чиро интизор будед а? تو بر تو حیفت باد. ту аз худо наметарсӣ а? як лаҳза истед. дастгираш кунед. ара ин домулои сохта аст. зуд дастгираш кунед. охир як лаҳза истед. домуло аз шумо як савол пурсам. як лаҳза ин писар ба ман савол дорад охир. ин кас домуло не домуло манам. ҳиҷрӣ саволатро аз ман бипурс. аз ман бипурс. аз ман? вай ба ман савол дод. аз ман бипурс. ой домулои ҳақиқӣ манам. аз ман бипурс. бипурс. аз ман бипурс саволатро. аз ман бипурс. додаракам аз ман бипурс. ой оғо як лаҳза истед писар аз ман пурсида истодааст. ҳиҷрӣ бипурс. ай бародар домулои ҳақиқӣ манам. аз ман бипурс. аз ман бипурс ҳиҷрӣ. зудтар бипурс. ой ҳиҷрӣ ин хеле илтимос карда аз ман савол бипурс гуфтанамро дар хобам медидам. шар надор ҳиҷрӣ бипурс. зудтар саволатро биё. устод худованд чара санҷобҳоро офаридааст? ҳикматаш дар чӣ бошад? санҷоб. бале устод. ин хел саволи сафсата аст. мудом имом ҳастам мегӯед марҳамат ба савол ҷавоб дед. худато домуло гуфта мардумро хуб фиреб медиҳӣ. ба саволи ин бародар ҷавоби саҳеҳ де. не шумо ҷавоб дед. не ту ҷавоб де. ҷавоб дода наметавонед. шумо ҷавоб дед. шумо гапро дароз накунед. ҷавоб дед. шумо تو چه خیلی آدم هستی ها؟ تو مگر شرم نمیداری ها؟ تو چه حق داری که آدمانی بیگناه رو فریب بکنی؟ من هیچ کس رو فریب نکردم. خاموش شو ساخته کن. بطور محترم پلیس برید این را. شما خطا کرده استاده. من هوا اشتباه خدا شکر خواب بوده است. دایم در یادم همان کس می آید. به ناموس در خوابم هم در آمد. کی باشد؟ دامولای ساخته بودنم کی میداند؟ آخرینش میلش چرا با زهره ولادار شدنم رو میخواهد؟ یعنی کسی هست که از تو قصد داره؟ یعنی تنها مسئله شخصی نیو تو را استفاده میکنه؟ اوه تو مگر خوب نیستی؟ این احمق در خوابشم گپ زده ایستاده است. من چیکار کنم را یابم. وای من نکو چیکاری بکنی وای من نکو کی خود رو از دست میدی. شوکت یا خدایا من چیکار میکنم؟ هیچ کار نکن. تو ما رو تشته بنویز فروختنش تنی من میفروشم سیمشه تقسیم میکنیم من باید. چی گفتی؟ چی نگفتم کلاس خیلی یه قطعه ما رو تشته بنویز که بریم سودا کنیم پولی کوارتیر رو نزدیک اومده. وای وقتی خوب سر این احمق بهتر کار میکرده است. پول چرکی دست لیکن همی چرک من اونقدر دوست میدارم که خدا تو را نزند. کار و بارت پول است. همیشه در باره پول فکر میکنی. نه رفیق کبادیر ما خوب نیستیم با خدمت حربی آماده هستیم
رفیق کمادیر با اجازت شما من خواب روم. وای این احمق خودش رو حال و هم عسکر فکر دارد. خدمت رو مرد برای اجرا کن. اطاعت رفیق کمادیر. و کلال بشوم قهرمان بشوم. با سرود حربی هم گذشت. برخیز بخواب. عسکر برخیز. با خودت بیا. مانند آدم سلام ده. زهرا دینا شب دامولازیا خفه شده؟ غمگین شد؟ بسیار غمگینش کرده. چیزی نگوید و راست میگوید. من به آن احمق نافهم پیروی کرده این کارا کردم. های سر بیفهمی من سر بیفهم. پدر جان این خیل نگوید خود رو غمگین نکنید. شما برای آشتی کردن آنها این کار را کرده. نباشد دامولازیا را دعوت کرده عذر میپرسیم. همین خیل نیست زهرا؟ بابا جان من هم بعد از صبحانه با شما صحبت کردن میخواهم. گپ میزنیم و از دامولازیا عذر میپرسیم بعد گپ میزنیم. بابا جان من هم درباره دامولازیا گپ زدن میخواستم. ای وای انیق جدا شدنشان رو میگوید. چی شد؟ زهرا درباره دامولازیا دلو چی گپ میزنن؟ خاطر نشو سمی جان تو هم به نزدیکی مانندی همه میفهمی. این آدم کجا شد؟ اوف یا که ورق را نخون. کجا دخترم؟ من باید روم و شما اشتیایتان. تشکر دخترم. با خدا که همه خیلی شوکه. ای بیاش خینک که لازم که نبوده. گفتم که با خدا که من در خوم یکم برگاب نمیزنم. برادر بسیار هم منطقونه گپ میزده ای. با فکر من با تو در وقت خوابت گپ زدن در کو همو گپا کلاس کی بود؟ از کجا دانم؟ زهرا با بابایش گپ میزند. زود حاضر شو. اگر نهایی دامولای سوخته بودنت رو با همه میگویم. اسمس کیه؟ از کجا دانم؟ کسی که ورق رو در پسی در پرتفته بود او هست. چیکار میکنی؟ زنگ میزنم. انیق نمیبردوره. راست خاموش کرد. من باید زود روم نباشد این کار آشکار می شود. برادر بدو که همه رای دست میدی. راست میگویی برادر باید دویده روم. ابا چه بدو اخی؟ دویده ایستادم. دویم دگذر اخی. زورا برات میگیشته ای. سویتافور از صرف نگذری بو. کامیرا را احتیاط که. خوب نشد. استاد یک سوال دارم نیست. دومولو از سوال گرسته شده. استاد سوالم بسیار مهم است. سیجری نمیبینی دویده ایستادم. حالا سوال نپرس وقتی سوال نیست. استاد خیلی دویده سوالم را میپرسم میشود؟ ایجوری درد تو چه هسته پسرم؟ سوال دادم میخواهد دومولو. پسرم تو خواب کن. پدر التماس جواب دهید. اوه مرا پدر نگویی. تو هم سر کردی آخر. من نشک از دهانم برآمد. سوالش را پرس. استاد سوال من همین است که پرس لیکن بعد از اینجا نابود شم. استاد خداوند چرا سنجاب ها را آفریده است؟ حکمت در چی باشد؟ سنجاب. بله استاد. هجری در حقیقت شوخی است. استاد هجری از پس من بیا. دامولو برای چی دویده ایستاده باشد؟ نمیدانیم اما چون از پسش دویده ایستادن چی گپی هست؟ راستی رفتیم. اینها برای چی دویده ایستادن؟ من فکرم با کسی کمک کردن میخواهند. برای همین نباشد ما هم رفتیم. رفتیم نباشد. رفتیم. استاد آهسته نرفتیم.
یا از پسشون میروی. بابا جان میدونید من هیچ گاه کاری نکردم که شما را رنجانم میدونم، اما انسان بعضا وقتی به کار خوب کردن کوشش میکند، یعنی در اصل زهرا دخترم گپ را تاب نده. بابا جان وای بابا جان من درباره دوملوزیو یک گفتنی دارم. آه بلازمت هیچ چیز شنیده نمی شود. عجب زهرا درباره این دومولو چی می گفته باشد؟ استاد بسیار دویدم با سوالم جواب ندادید. هجری در قفا اینقدر گروه آدمان تو میگوی که سوال پرسم. من آجیلا کار داشتم دویدم، شما چی کار دارید؟ چرا از پسم میدوید؟ استاد خدا چرا سنجاب ها رو آفریده است؟ هجری تو سنجاب پرورش میکنی؟ نه استاد. هر نباشد وقتی که سنجاب پرورش کردی بعد آماده بپرس چرا حالا میپرسی؟ ای رفیقان از برای خدا شما چرا میدوید؟ دومولو فکر کردیم که یکو حادثه شده است، از خفایتون دویدیم. فکر کردیم یکو کسی رو نجات دادن میخواد. فکر کردیم که یکو حکمت دارد برای همین دویده. برادران آخر هیچ چیز رو نفهمیدم. اگر از قفای آدمی که دویده ایستاده است میدویده و من خودم رو با چکری پرتایم، شما هم میپرتوید. این خیل نکنید، آخر اول فهمید بعد دوید. خواهش میکنم پراکنده شوید. التماس بلش دکتر شما رو بدون بلش روید یا خدایا. هجری من کار دارم باید روم. دخترم چیزی را گفتنی باشی بگو، زود باش. اما وعده دهید که من رو جنگ نمی کنید. تو اول بگو، به من شرط نگذار. بابا جون اگر شما غمگین شوید من بسیار میرنجم، میدونید. وعده دهید که غمگین نمی شوید. زهرا دخترم گوش کن، حالا غضبناک میشم. بگو گوش دارم. زهرا زود بگو، آدم رو عصبی نکن. سمیر چیکار میکنی؟ جای این مصوره ناموافق است. زهرا با بابایم چی گفت؟ ها من هم آن را شنیدنیم. ایلش بیا. مرحمت. آقای اکرم رو دیدن آمدم. البته برای تشکر. بابا جان آخر شما بسیار آیله دار شدنی مرا خواستید کو. حتی در این باره مرا بسیار تاکید کردید کو. من آخر به همین خاطر کردم. چی کردی؟ چی کردی زهرا؟ کمی بگو آخر. چی کرده است؟ از کجا دونم چی کرده است؟ چی شد؟ زهرا چی کار کرده؟ اینجا چی گفت؟ گپ زن آخر دخترم. بابا جان من و دوملوزیو. نه زهرا، فاتحه بابای. سلام علیکم. سلام، خوش اومدید دومولو. خوش باشید. زهرا جان چی خیال هستی عزیزم؟ ما هم درباره شما گپ زده ایستاده بودیم. از کارهای شدگی عذر پرسیدنی بودیم. نه عذر پرسیدنتان لازم نیست. من هم کمی بسیار مقابلیت نشون دادم، خفه نشوید. در اصل ما ناحرمتی کردیم، نسبت شما به احترامی شد. هیچ گپ نه، همش گذشت. ما باید به آینده نظر کنیم. یعنی نباشد داماد جدا شوی نیست ها؟ نه نیست، ما با زهرا یکدیگرمان رو دوست می‌داریم. همین خیلی نه جونم؟
بله زهره جون انگشترینم رو برمیگردونی؟ برگردونم؟ برمیگردونم اما در برم نیست بهتر برمیگردونم. فرزندانی عزیز من دایم همین خیل حیاتی پر از محبت داشته باشید، دایم خورسند باشید، دایم شما را این خیل در خورسندی و شادی دیدن میخواهم انشالله. های بلازد های دامنای ساخته های ساخته شکری خدا آشتی شدم. بله بسیار خوب شده. باز خوشبویی ها را شکیده، لباس های زیبا و برکرده ای کو. باز آقای فروخ با کجا می روی؟ عجبا با کجا؟ جواب ده. البته خاموش میستی. خاموشی چون که گناهگار هستی. مرا گوش کن فروخ، خوردن و نوشیدنت رو یک تا به من میفهمونی، فهمیدی؟ یک تا در کجایی که میخوری، چی میخوری، چکی آنها رو همه‌اش رو به من میاری، فهمیدی؟ نمیدونم به کدام طرف خانه ها میروی، همه‌اش رو به من میاری، فهمیدی؟ وقتی که دامولوزیا انگشترین نکاحشون رو به زهرا برگردان، زهرا دیوانه حقیقی شده بود. در گرد دامولوزیا مثل پروانه دور میزد. قربانی اصولهای چمام دامولوزیا. راست میگویی دامولا، زن رو کمتر سخت گرفتن در کار. تو مرا گوش نداری فروخ ها؟ گوش نداری؟ با تو میگویم، فهمیدی گفته هایم رو؟ فهمیدی؟ چرا انگشترینت رو برآوردی؟ با انگشت تنگی کرد؟ تولین بس است اکنون تا اینجا. تو را ترک میکنم در بدم زدی تولین. کمتر پس مرا التجا میکنند، برای نرفتنم در زیر پایم میافتند. دامولوزیا لبای در عوض این کار خوبتان من چی قرض دارم؟ چی؟ خانم زهرا، من دین شب کمی فکر کردم. یعنی وجدانم کمی عذاب بام داده. وای آخر من دامولا هستم. انسانی رو مانند آقای اکرم غمگین کردن خوب نیست. باز علاوه بر این به شما وعده داده بودم. همین خیر؟ بله همین خیر. اما وقتی که من وعده دادهتون رو به خاطرتون آورده بودم مرا پیسه نکرده بودید. ها انا همین خیر. اکنون دیگر جنگ نمی کنید. وای شما لیلی و مجنون. خانم زهرا درد شما چیست؟ درد من چیست؟ یک چند روز از خفایتون دویدم، اونقدر غم خوردم نشد کو. حالا اکنون چی شده باشد که بابایم و وعده دادهتون رو فکر کرده ایستاده عجبا؟ خدای توبه، من آخر با شما خوبی کرده ایستادم. چون من خوبی میکنم شما با بالای سرم میبره. من به سر شما نبرامده ایستادم دامولوزیا. بخششون من کودک نیستم. انیق این عوض شوی شما یگان سبب دیگر داشتگیست. یعنی چی خیر؟ خودتون خوبتر میدانید. به خانم زهرا گوش کنید، یگان سبب دیگر ندارد، فهمیده؟ لیکن آخر شما هم بی‌پروا بوده. بخشش من یا شما؟ خانم زهرا گوش کنید، در حقیقت جنگ و جنجال چی لازم؟ من نمیفهمم. خواستگیتون شد و این بازی ساخته با شما دوام داده ایستادم. دیگر از من چی میخواهید آخر؟ دامولوزیا انیق با تو عاشق است. دامولوزیا که شما مرا دوست می‌دارید. چی؟ شخ شده مونده. حاضر وزیر پایم خودش را میپرتاید. تیار باش فروخ. حاضر با تو نشان میدیم. چی کار میکنی تولین؟ من هم میروم آقای فروخ.
من با یکم جا استراحت کنی نمیروم تولی. تو خطا فهمیدی. من تو رو ترک میکنم گفتمه؟ در اصل من تو رو ترک میکنم فرخ. با فکرم تو این رو نفهمیدی. اینجا کار نمیکند ها؟ کار نمیکند. این اصول با کار نرفت کن؟ آخر تو باید مرا مهان میکردی، در زیر پایم میافتیدی، از پشت من باید میدویدی تولین. برای چی دوام هم؟ برای چی؟ تو در اینجا بیموند، با پدرت در اینجا بیموند و شما خوشبختی های بی‌نظیر خواهانم. یا خدایا توبه. اما آخر تو بازی رو ویران کردی صدای تولین. نه قبول نمیکنم گفتم. خواهی قبول بکن، نخواهی نکن فرخ. این رو بینا، هم فریب میکند هم انگشتری رو برمیگرداند. بس است فرخ. تولین یعنی این خیل نباید میشد، باید دیگر خیل میشد تولین. چی شده آقای فرخ؟ قهرت کرد؟ غرورت عذاب داده؟ هفته ها شد که شرف و ناموسی مرا زیر پا کردی، شرم نکردی؟ این رو بین، به مقابلم ایستاده باز به من انگشتری رو بازگردانده میداده است. چیکار میکرده است نمیدانم. مایلش زنک جان، حاضر انگشتری رو در گوشتم بیاندازم. انداز با کجای میاندازی انداز. حتی گیر این رو هم انداز. من میروم، میستم با تو 7-8 دقیقه. دومولا لطفاً جواب دهید. مرا دوست می‌دارید و من عاشق هستید؟ چه علاقه دارد؟ شما از کجا برآوردید این عشق و بازی رو؟ دومولا چرا این رو پیشتر نگفتید؟ چرا نگفتم؟ مرا دوست داشتنتان رو. چه علاقه دارد؟ اینها رو از کجا برآوردید؟ از برای خدا خانم زهرا این خیل نکنید. قند زنید دومولا. من فکر کردم که ما نسبت همدیگر حقیقت گو میباشیم. گوش کنید خانم زهرا، نباشد من هم به شما آشکارا میگویم شما رو دوست نمیدارم. فهمو؟ خیر، چرا آشتی کردید با من؟ آشتی شوم مشکلی، آشتی نشوم باز مشکلی. من شما رو نمیفهمم. راستش را گویید. یا خدا جان با من صبر اتانمو. از آنی که صبر میکنید قایل شوید. چرا قایل شوم؟ گفتم که دوست نمیدارم. باور دارید که دوست نمیدارید؟ چرا شما رو دوست دارم؟ دیگر کار ندارم که شما رو دوست دارم. دومولا شما چی گفتن میخواید؟ مگر من دختری هستم که مرا دوست ندارید؟ من میخوام گفتنی نبودم. چی گفتن میخواستید؟ یکم کس میبراید که شما رو هم دوست دارد. مثلا انتخاب است. یعنی با من موافق نیستید؟ یعنی انیق باوری دارید ها؟ چقدری که میتوهی گرد زدن گیری اگرم تو رو دوست میدارم. عجب راست میگویید. لطفاً با من خیلی خوشهایتان رو بلند کرده با شبه ننگرید. فهمیدم دومولا. اینقدر این کار کردید لیکن با من چنین مینماید که شما باور ندارید به گفته‌تان. بس از خانم زهرا، در حقیقت بس است. اگر دوست می‌داشتم بعد از این گپتون اینشون رو دوست داشتن ناممکن است. انا قایل شدید؟ یا توبه، بچه قایل شدم. مرا دوست می‌دارید؟ چه علاقه دارد؟ شما اینها رو از کجا میبرارید من نفهمیدم. تولین جان خاکی پاد بشم. مرا در این سرای پلیم نپرتا. سرده مرا فرخ. هیچ کجا نمیروی. من تو به هیچ کجا رفتن نمیگذارم. فرخ سرده گفتم. اکنون با کسی میخواهی معشوقه بازی کرده میتوانی. دیگر پروایی ندارم. فهمیدی؟ تولین جان خاکی پاد میشم. میمرم درد نرد تولین جان. دشم یک طرفی. برای از اینجا گذاشتن جسدم رو باید پایمال کرده گذاری. فهمیدی؟ یک طرف. نه نمیروی اینجا. مادر در اینجا چی گپ است؟ یگان تاتون فهمونه؟ دخترم مادرت ما رو ترک کرده ایستاده است. مادر فرخ تمام شد تمام. اکنون بفهم این رو تمام. مادر خودش چی گپ است؟ کمی آرام شوید. شما چی کار کرده ایستاده اید؟ چقدر آرام شوم دخترم؟ چقدر آرام شوم؟ من یک طرفی دختر. تولین من تو رو بسیار دوست می‌دارم. تولین جان مرا ترک مکن در سر پیریم. ترک مکن تولین. تولین اما موضوع محبت مهم است دومولا. حساس بودنتان لازم است. از همین سبب شما رو سخت گرفته ایستادم. گوش کنید خانم زهرا، هیچ سخت گرفتنتان لازم نیست. آشکارا و فهما میگویم شما رو دوست نمیدارم. فهما؟ مالش اگر دوست ندارید مشکلی نیست آخر. اگر دوست دارید مهم است. چون که پس کارهای بس میشود. خانم زهرا، در حقیقت با فکر من بحث مناظره لازم نیست. از دو سر وقت ندارم، باید با نماز روم. انگشترین در دستم، انشالله اکنون یکم مشکلی نیست. تولین جانه
من به تو میمیرم التجا میکنم صدقه پاچم. بعد از این قدر سین و سال به من خیانت کردی فرود. های پا بر تو. خدا جزایت رو دهد. تولین جان جانت بشم مکنی قربونت مادرم نروم. خدا شیگب در اینجا شیشون ایستاد است. شیگب هست ها؟ این رو از پسرک عزیزتون پرسید آقای اکرم. فرخ مادر التماس پدرم این خیل کار نمیکند. التماس مادر جان نروید خواهش میکنم. بعد از این سین و سال انگشترین رو به دست من دادی کو فرخ. خدا تو را زند. های باد بر تو. شرم دار شرم. ای برابری قدی خدا دختر داری. تولین جان التجا شرمنده سرده گفتم. سرده خدا تو در دستم پس نکن. پیش از انگشترین رو به دستم دادن باید فکر میکردی. احمق بفهم. فرخ تو انگشترینت رو برآوردی پسرم؟ برآوردم باز انداختم پدر جان. پدر جان مادرم رفته ایستاده. الله امک جان میریس چی گپ شد؟ با خیر است. دامولا رود سفید قطی اصولات یکم اصولات بکر نامد. بین بسرم چی آمد؟ هیچ خیلی اصول. دامولا آخر شما انگشترین رو برآوردید کو. ای من در کجای خطا کردم. فرخ پسرم تو آن انگشترین را 25 سال پیش باید می برآوردی. حالا بسیار دیر شد. بابا دخترم تو غمگین نشو. اینها مانند نوخانه‌دارها جدا نمیشن آخر. رفته مادرت را جیغزن این کارا دراز نکند زود. آقا معلوم من به نماز دیر میمونم. اجازت میخواهم. روزهای خوش. روزی خوش خدا قبول گرداند. رود سیاه این دامولا نمیهوید. اکا اجری بیا اکنون به محله روید. نمیشود سعید جان. با دامولا عیب میشود. اگر جواب سوالم را نگرفته روم او میرنجد. انا استادم اومد. دامولا از انتظاری در اینجا هیکل شدیم. یا توبه. حالا هم همین جای شما نرفته؟ استاد یک سوال داشتم. باز سنجو؟ نه استاد اون رو وقتی که سنجو پرورش کنم بعد میپرسم. انیق میپرسی؟ بله استاد. باز چی میپرسی هجری؟ استاد وقتی در اینجا انتظار شدم به سرم یک سوال اومد. اوه هجری کاش که انتظار نمیشدی. استاد اگر گپتان تمام شده باشد سوالم رو پرسم. تمام شد هجری تمام شد. همه کارهایم تمام شد اما سوالهای تو هیچ تمام نمیشون. یا رفتن در راه میپرسی؟ استاد باز میدویم؟ نه. درا سردارم مونده نباشید. با شما قهوه آوردم. نوشی جان. رحمت لبنت سوختم لبنت. سردارم میگویم نگویم اما میگویم. در اصل قلب شما سوخته ایستاده است. ینگل دیدی که چه رفتار کرد. من 100 بار با شما گفته بودم که همراه کمیسر سروینوز به عملیات نروید. با کی به عملیات رفتنم رو از تو میپرسم لبنت؟ درا سمی؟ تو در اینجا چی میکنی؟ سلام. آمدی چه سورپریز خوبی شد. از اینجا گذشته ایستاده بودم گفتم یک خبر گیرم. خوب کردی خوش آمدی. مرحمت بشین. رحمت خیر چیکار کردید؟ زوگ سیاه رو دستگیر کردید؟ نفهمیدم. من اومده ایستاده بودم در یک کنج دو آدم گپ زده ایستاده بودن. یک توش گفت که زوگ سیاه رو دستگیر کردن. دیگرش گفت که نه ساخته‌اش رو دستگیر کردن. من هم گفتم یک پرسم. تو مگر گپ‌های ما رو به همه پهن میکنی؟ این گپ‌ها از کجا برآمدن؟ مگر این خیلی سردار ما رو میرنجونید. حالا ما رو نمیشناسید. من سر میدیم و سیر نمیدیم. سیری میگفتگی من پنیر خوردنی نیست. من هیچ چیز رو نفهمیدم. نه سمی تو بیگانه نیستی. با ما درباره‌اش یک معلومات آمده بود. ما برای دستگیر کردن زاغ سیاه رفتیم اما زاغ ساخته رو دستگیر کردیم. آخه سردارم راستش رو نقل کنید. در اصل او با ما حیله کرد. با یک نفر نقاب سیاه رو پوشانده گفته است که تو زاغ سیاه میشه و او هم راضی شده است. زاغ سیاه ما رو فریب کرد. حتی از روی این سردارم با ینگه هل جنگ کرده جدا شد. اینه ببین
خاموش شو لوین مرا دیوانه نکن لوین. بخشش زیاده که من میدونیستم این سوال رو نمیپرسیدم. نه سمین همین خیلی سفسده گفتم استاد. همین خیلی نه سردارم من خفه نشدم. در این حال سردارم کمی عصبی میباشند. با ینگه اهل جنگ کردن. ینگه اهل باشد به خونه بابایش رفت. حالا من باشد با سردارم زندگی دارم. خاموش شو لوین. من خواستم رو فهمیدم. من میدونستم که زاغ سیاه تو هستی داملا. حالا باشد تو رو از نقابت بیرون میکنم. البته نقاب به خانهش در آمدن نقاب رو یا با همش رو اثبات کردن میتوانم. با اجازت شما. ایشی یک چای نوشیم تو چای ننوشی جواب نمیدیم. ظفر پسرم یک چای بیار. نه در کار نیست. بدتر می نوشیم اکا. کمی کار دارم. من شما رو بسیار غم دادم. سمی دادرم یک روز چرخ زده خانمون بیار. نصیب خیر تو بازی. بسیار بچه شوخ قیزیق بوده است. با خانه گفته چی را در نظر داشتی؟ چی؟ با خانه سردارم. ما از کی بعد خانه داریم؟ سردارم مهمانی می آید. آخر رفیقتون است. با او عملیت میکنی ها؟ حیف بر تو با لوینت. حیف باد. اراف. من باید فهمم که دامبولو مرا دوست می‌دارد یا اینکه نیسلین. دوست می‌دارد لیکن دوست نمی‌دارد میگوید. خب اما چه فهمیم که تو رو دوست می‌دارد؟ در پیشونیش نوشته نشده است کو؟ بله در پیشونیش نوشته نشده است سلین جان. اما در اینجا نوشته شده است. این چیست؟ درباره ای 20 نمودی فهمیدن دوست می‌دارد یا اینکه نمی‌دارد. زورو جان من حیف نفهمیدم. یگان جای نفهمی ندارد عزیزم. در این کتاب بعضی تجربه ها موجود است. این رو در دامولوزیا سنجش میگذارانیم. میبینیم ماده یک مرد هنگامی در تنگ گرفتار شدنتون اگر به شما کمک کنه شما رو دوست می‌دارد. اگر تو خواهی به آفیس رفت من باشم دامولوزیا رو یک سنجش میگذارانم. چلک باشه چلک، سله باشه سله. این دفعه برای به جماعت روبرو شدنم و من هیچ کس مانع شده نمیتواند. با جماعت عزیزم ما میخورم انشالله. شوکت باز همان عزمی بلود. لباسا شبین داملاره. وای باز آنها خدایا. پلیس گریز. پلیس دستگیر کنید. دامولو چی شد؟ دستگیر کنید آنها را. گریختند. کی گریخت دامولو؟ با کجا گریخت؟ دامولوی ساخته را دستگیر کنید. گریختند. زود باشد آنها را دستگیر کنید. گریز شوکت لیکن دیوانه تیار دنیا آمده مرا یا این طرف بریم ایستید نگریزید. با کجا میگریزید؟ با کجا؟ انا این هایند محترم پلیس دستگیرشون کنید. انا این هایند. نه آقای پلیس ما از هیچ کس نگریخته ایم. ما آخر آدمانی هستیم که از قفای زندگی خودمان هستیم. لیکن برای به مسجد در آمدن دامولو مانع میشده؟ کی من؟ نه رفیق کماندیر نخود ما همه خیلی انسان ها باشیم. اگر راه محکم باشد برای دامولو ما 100 راه دیگر رو با کشاده میکنیم. نمیخواهم برادر. راه کشادنتان را نمیخواهم. تنها در نزد من نگردید. دروغ گفته ایستاده است. این مرد قدراز که ریش سیاه دارد ساخته کار است. با سلا و جلکش در بین مردم محله میگردد. دامولوی ساخته است. ساخته. آقای پلیس این خیلی نکنید. نظام و ترتیب گفتنی گپ هست. با جیلک و سلام هم گشته شدم یا اینکه دامولو بخشش در اصل این کس بیمار است. دامولو او راست میگوید. مگر همین خیلی نشود که دامولو در کوچه به سلام و جلک سیر گشت کند. این ساخته کار است. آقای پلیس آن چیز که عیان است حاجت به حاجت خانه نیست. خودتان قرارتان را برارید. اینها ساخته کارند. دستگیرشان کنید. محترم پلیس خواهش میکنم. ساخته کار؟ آخر این خیلی نمیشود. آقای پلیس او مرا تهمت کرده ایستاده است. دامولو او گپی حق را میگوید. اما محترم پلیس دامولو من از روی احترام به شما باور کردم. وقتی این مردها را هم گرفتم عذر میخواهم. استغفرالله آقای پلیس استغفرالله. با شما برای کار. اما از چید رفتنم مانع نمیشوید. با جماعت واخوری میکنم. برادران مؤمن مرا انتظارند. یا خدا تو با این چه آدم است. دامولو مسجد در این طرف نیست با این طرف رو. تو دخالت نکن. من به کجای خواهم بروم. از پیشنده برای دست است. برادر غم نخور ما را بلا بپسش.
شوکت خیلی دهان بد داشته ایمون با زمین افتاد. در بالای بیتون غلطی دیگه به فکرم علیق بود. شوکت چیکار کردن رو میدونی؟ البته میدونم برادر. باز با بیمار خانه دورش گرفت. بزرگ نفتونی کلاس میگم من میرم بیا بیمار خانه نیو برام در مسرکه پرتون. مایلس را برادران گرامی، موضوع امروزمون رو با یک حدیث پیغمبرمون آغاز کردنی هستم. تا وقتی که چیزی برای خود میخواهید برای برادر مسلمانتان نخواهید مؤمن حقیقی نمیشوید. مسلمان شخصی است که از دست و زبان او مردمان امین هستند. چیزی که برای خودت نمیخواهی تو هم این رو برای دیگر کس نکن. فهمیدید جماعت؟ درست است. این در حقیقت یک مسئله بسیار هم پر اهمیت می باشد. اگر انسان ها با این اهمیت دیان در حقیقت جنگ و جدال نمانده همه در صلح و آرامی زندگی کرده عمر بسر می برند. تو هم فهمیدی نمک؟ کم ترک یعنی من قسمان فهمیدم. وای قسمان نه پر رفم احمق. گویا که دیگر مسجد نیست، هر جمعه در اینجایم. اگر ناراحت شده ایستاده باشی با دیگر مسجد رو برادر. من چرا به دیگر مسجد روم؟ یا خدا توبه. ایراد این میلیونره. من 5 وقت نمازم را در این مسجد میگذارم. مانند شما از این جمعه به آن جمعه نمیآیم. پس ما چیکار کنیم برادر؟ اگر 5 وقت در اینجا باشی ما چیکار کنیم؟ ما هم از دیگر محله تنها به خاطر داملازیا گفته به اینجا میاییم. جماعت بخشید لطفاً در بین یک دیگر گپ نزنید. داملا این برادر چنان گپ میزند که گویا مسجد تنها برای او باشد. با من نگر در برآمد مسجد برای انتظار شو. با تو گپ میزنم فهمیدی؟ خدایا. آقای کنعان ما در اینجا چی گفته ایستادیم؟ کارهایی کرده شما را بینیده؟ مگر این خیلی کار درست است؟ کمی پیش در حدیثی خوندم چی گفته شده بود؟ لطفاً گوش کنید، آخر با گوش قلب گوش کنید. چیزی که به خودت میخواهی برای برادر دیگر هم بخواه. این خیلی نمیشود آقای کنعان. آخر داملا یعنی من حالا چیزی که برای خودم میخواهم برای این برادر چی خیل خواهم؟ آخر به این هیچ ارزنده هم نیست. یا خدایا. هم خواسته های ما وزنین است داملا. این برادر تا باور نیست. هم چیزی که این برادر میخواهد من برای خودم هیچ نمیخوام. اگر بجایی که حیات این را زندگی کنم رفته خودم را از بالای کپرک به دریا میپرتایم این 100 بار بهتر است. شما مسئله را خطا فهمیدید آقای کنعان. ما در اینجا برای طرز زندگی گپ زده ایستاده‌ایم. این خیلی مثال آورم. شما حالا برای خودتان خوبی و آرامی میخواهید نه؟ بله. آخر این خواستهتان رو برای برادر دیگرتان هم خواهید؟ آن وقت میشود برای خودتان حالا یگان بدی رو میخواهید؟ چرا خواهم؟ البته که نمیخواهم داملا. انا پس این رو برای برادر دیگرت هم نمیخواهید؟ یعنی از قفایش گپ نمیزنید، تهمت نمیکنید، یعنی در حقیقت نسبت او درست کار میشوید. اکنون فهمیدید؟ داملا دستتان درد را نبیند به خدا بسیار خوب فهمیدم. انشالله که بعضی ها هم خوب فهمیدن داملا. اگر در کار باشد باز در بیرون نفهمونیم. های احمق داملازیا را گوش نکردی ها؟ نفرت آور هم باشد بیفهم هم باشد اکنون ضرری نمیرسونیم. دین ما خوبی همه رو میخواهد محترم جماعت. نسبت همسایه ها خوب رفتار کردنمون لازم است. چنانه که پیغمبر گرامی فرمودند شخص سیری که همسایه‌اش گرسنه خواب میرود از ما نیست. استاد ما از کجا میدونیم که کدام همسایه‌مون گرسنه است؟ هجری گرسنه بودن و نبودن کدام همسایه‌مون رو ندونیم زندگی نکنیم خوبتر است. داملا شکمی من گرسنه است اما چند روز شده است که تو با ما شیرینی نمیخری. گوش کن پسرم، از مسجد برایم رفته با تو شیرینی میخرم مگر یک مشکلی دارم؟ آفرین. های کودک اکلان در مسجد روزنده. بله محترم جماعت موضوع امروزمون رو در اینجا با آخر میرسونیم. جمعه به همه مبارک شود. شیرینی خواستم را گفتی باز فراموش نکنی. مایلا شیرینی خواستت رو بخور مرا راحت گذار. باز در مسجد گپ نزن پسرم. همه گپ میزنند و نوبت به ما باید مشکلی میشود. خاموش شو.
بخشش. مرحمت. سلام دامولو، خوب هستید؟ احوالتون خوب است؟ لابای دامولو زیا با شما وا خوردن میخواهم، بسیار مهم است. مایلش وا میخوریم. شما را در رز ساحل انتظارم، لطفا بیایید. مایلش میآیم. چی شد؟ سب سفر چی دامولا؟ عروست زنگ زد. وای گپای بیهوده نزن. کارم برآمد. زود باید روم. لکی شیرینی؟ لیکن شیرینی گفتی، رو شیرینی خواستت رو بخور، من پرداخت میکنم. مایلش رحمت به تو برداری کار. یا توبه، چرا زهرا ما رو دیدن خواست؟ عجبا از دامولوی ساخته بودنم شبهه داره. خانم زهرا؟ سلام دامولا. سلام، بخیر است؟ یگون واقع شد؟ نه، همین خیلی صحبت کرده خواستم، باید یگون واقع میشد. نه، من این خیلی زود جیغ زده فکر کردم یگون واقع شد. شما رو هر چیز زودتر دیدن خواستم، همین است. خیر بیایید در راه گپ میزنیم. خوب هستید خانم؟ ماده یک، اگر شما به یگان واقع گرفتار شوید و مرد از همه پیش به شما کمک کند، معلوم می شود که او شما را دوست می دارد. خدای توبه، با کجا روز کردنتون رو نفهمیدم. برای دوست می دارید؟ یا توبه، باز سر کردید. از برای خدا این خیلی نکنید. شما خوب هستید؟ خوبم دامولا، بسیار خوبم. شما مرا دوست می دارید؟ اگر دوست نمی داشتید وقتی پایم قطع شدن از دستم نمی گرفتید. خانم زهرا، نگذاشتم به زمین افتاده زخمی نشدید. انا عمیق شد. شما نمیخواهید که به من ضرر رسد. شما مگر دیوانه شدید خانم؟ یعنی کسی که یک کسی دیگر را دوست ندارد وقتی افتیدنش کمک نکند؟ دامولا، دیگر این کار نکنید. همه آشکار شد. خیر مایلش. با خدا که شما مرا دوست می‌دارید خانم. چی خیلی گپ زده ایستاده؟ چی علاقه دارد؟ هجرت نکنید. مانند تورتانک با من چسبیدید. شما با من عاشق هستید. دامولا، این چی علاقه دارد؟ چرا شما مرا تورتانک میگید؟ من تنها برای نافتیدن از شما داشتم. من دیدید من هم کمی پیش برای نافتیدن شما را داشتم، اما از روی منطق شما ما باید یکدیگرمون را دوست داریم. این خیلی نیست دامولا. چه خیلی نیست؟ با خدا که شما از فرصت استفاده برده ایستادید، خفه نشوید. نه، من این خیلی نکرده ایستادم. مرحمت. خانم حالی رو دیدن آمدم. البته دروی. تو با کدام رو به اینجا آمدی؟ حالی علکی روی تو را دیدن نمیخواهد. من هم. آقای اکرم، اجازه دهید با حالی بخورم. حالی همسری من است. همسرت بود، اکنون نیست. دیگر به او نزدیک شدنت را نمیخواهم. نمیگذارم که او غمگین شود. تو هم غمگین میشوی. حالا باشد بیرو. فروخ؟ لبه سلام اونال سلام. اکا بخیر است؟ ایش بخیر نیست. تولین مرا طلاق کرد. تو چی میگوی اکا؟ خدا مرا زند که همین خیل شد. آخر گفته بودی که همش خوب شده ایستاده است. اول خوب بود. آخر انگشترینم رو برآوردم کو. انگشترین رو برآوردی؟ برای از قفایم دعوت گفته انگشترینم رو برآوردم، اما همش برعکس حال شد. من چیکار کنم اونال جان؟ اکا از من میپرسی؟ حالی مرا ترک کرد. آقای اکرم به خانه راه نمیدهد. از من میپرسی؟ اونال جان. اکا اونال جان، من نو به قدری تو رسیدم. تو چه خیلی طاقت میکردی ها؟ دردی تو را نفهمیدم اونال. موزن کلان هستیم ها اونال. بله اکا،
تو یک زن کلانی اونال تو همکه من هم برای خونت اونال احتیاط تخت اونال جون اکی فروخ بگو یک جا شینه می شود در علاقه مایل شکر همه به بیرون بر اومده است. بله آدمانشون آفتاب رو دیدن چیکار کنن؟ ما دیدیم هنگامی با تو گپ زدنش اگر به دختران اطراف اعتبار ندهد معلوم می شود که تو را دوست می دارد. با چشماتون چیزی در آمد؟ چرا اشاره داره؟ نگاه نمی کندی؟ چرا نگاه نمیکنم؟ دومولا دختران بسیار زیبا گذشته ایستاده نمی بینید؟ ها خدا خوشبختشون گردانه چیکار کنم؟ یعنی همین قدر؟ البته که همین قدر چقدر میشد؟ دومولا اینقدر دختران زیبا گذشته ایستادن چرا بوری هم نگاه نمی کنید؟ باید نگاه کنم. اگر در دلتان یگان کس باشد نگاه نمی کنید؟ چی؟ دومولا این کار نکنید شما مرا دوست می دارید. توبه های خانم زهرا شما چی ها گفته ایستاده اید؟ من مگر بیناموسم که دختران از راه گذشته رو نگاه کنم؟ دومولا من به شما اثبات میکنم دختران زیبا گذشته ایستادند هیچ به اونها اهمیت نداده ایستادید. با خدا که من هیچ نفهمیدم شما رو چه خیلی قانع کردنم رو ندانستم. دومولا به جای شما کسی دیگر میبود به این دخترها نگاه میکرد. شما آخر مرا دوست میدارید. انا نگاه دارم کدامش رو نشون دید؟ اگر خواهید نگاه کردم بسنده نباشد رفته گپ زنم. انا همه خیلی کنید میشود. با کدامش گپ زنم که نگویید؟ انا اون دختر گلابی پوش بسیار زیبا نموده ایستاده است میشود. اگر شما قانع شوید حالا میبینیم. سلام. سلام. خاطر نشوید ناراحتتان نکردم. نه رحمت. اگر خطا نفهمید پای افضلتان را پرسیدنی بودم. آخر من هم عیناً از همین ها برای محبوبم گرفتنی بودم. در یگان مغازه نیافتم. شما از کجا گرفتید؟ از اینترنت فرمایش دادید. فرمایش دادن با میدهیم و حالا از اینترنت فرمایش دهم نمیشود. گویید از کجا گرفتید؟ بله راست میگوید من از لندن گرفتم. از لندن. هیچ کار کنیم. یعنی برای سیاحت لندن یک بهانه شد. برای با محبوبتان پیافزال گرفتن با خودی لندن می روید یعنی؟ بسیار عجایب. با خدا چیکار کنم؟ مشکلیه برام. محبوبتان بسیار خوشحاله بوده است. در این زمانه مانند شما مگر آدمانی عاشق یافت می شده باشد؟ استغفرالله. دومولا رو بینید در 2 دقیقه با دختر شناس شد. باز باری بازهای دومولوگیش. خیلی چیکار کنم؟ یعنی همین خیل. در اینجا چی گپ هست؟ باز از پشت من یگان شپاتی آبدار نخورد ها؟ دومولا از من پرسیدند که پیافزالم را از کجا خریدم. دومولا تو دیگر کار نداری ها؟ عزیزم تو چه گپ زده ایستاده ای؟ برای محبوبش میگرفت است. تنها آمده همین رو پرسید از من دیگر یگان چیز نه. چخیل این دختر زیبا با این جوان. چی گفتی دومولا؟ نه برادرم چیزی نگفتم. از پشت کارتان شوید. سرم را ویران نکن. این چه خیلی دومولا هستن؟ مایلش عزیزم تو آروم شو. رفتیم جانم. شد؟ کانتر دیگر بود که از پشت شما شطه میخوردیم. دومولو خفه نشوید. من نمیدانستم که محبوبش در اینجاست وگرنه شما را نمیفرستاندم. خیر اکنون نوبت چیست؟ چیکار کردنم رو میخواهید؟ با کی سر و کار گیرم؟ با کی گپ زنم؟ هیچ گپ نه دومولو بیاید از اینجا میرویم. درد دختر دیگر چیزه. سرش رو با دوست داشتن و نداشتن من آمیخته کرده است. دومولوی ساخته بودن من رو دیگر کس نمیدونه. مرحمت.
مادر دیگر این خیل کارهایتان را نکنید. شما چیکار کرده ایستادید؟ این رو با منه با پدرت که انگشتری رو برآورد با او رفته گپ میزنی. ملیس انیق مرا فریب میکنه. مادر جان انگشترین برآوردن پدرم رو از کجا برآوردید؟ یکی شوخی کرده است یا که یک نافهمی است؟ مایلش ملیس مایلش تو پدرت رو محافظت بکن. مادر جان بیاید شما رو بوسم. من چرا پدرم رو پشتیبانی کنم؟ تنها برای در این حالت بودن شما غمگین هستم. بیهوده خودتان رو غمگین نکنید. چرا غمگین شوم عزیزم؟ من غم نمیخورم، غمگین میکنم. اوف مادر معلوم که عصبهای شما مانده شدن. دارو بیارم؟ نه ملیس نمیخواهم. خیر نباشد کمی دراز کشیده خوب روید میلش. آخر نه یعنی مرا انیق فریب کرده ایستاده است. انیق فریب کرده ایستاده است. من این رو اثبات میکنم. انگشترین رو برآوردن چیست به تو نشان میدهم فرخ. من در رو کشودم ها؟ مانند اونه که در فیلم ها میشوند. این جسارتی من رو بینیده به خونه دومولو در آمدم. این افلاسی رو بینا باز بگویم که تازگی از ایمان است. نقاب کجا باشد؟ جوراب بوده است. نقاب همون باشد. جوراب بوده است. این قدر بوی باد. این نقاب زاغ سیاه در کجا باشد؟ دامالا زیا من تو رو معاف کردم. وای اینها رو بینا. همش برندهای خارجی. قسم میخورم که داملا شدن لازم است. بر فکر معاش خوب دارند. داملا زیاد تو چه حیله داری و اما آن نقاب زاغ سیاه رو اگر یابم کو آن میبینی بد چی میشود. من اما نقاب برادر. شرکت چیکار کردی؟ آرام کننده ژیلوتکه خریدم برادر. خوب کردی. در خونه چیز نبود. چی گرفتی؟ پدری خدا که خریدم یا تای دیگه جرغات. پول من قدر رسید برادر. چی شد؟ پول ها صرف شده؟ هم قدرشم که است. شرکت خیر دیگر چیکار کنیم؟ بسندگی میکنه. رود سفیده که برادر آدم اسمس نوشتگی را یافتی؟ نه انیق زهرو نیست، اما که بودنش رو کفته میابیم آخر. رفتیم. پات هم قضاره کردم یک خدا که دیگه قرصه نداده. کجا باشه؟ برادر کسی که هست از درون همین خونه بزرگ اکرم هست. آدم بیرون نمیتونه. بله برادر شده نمیتواند. چنانی که همه چیز رو میدونم. انیق خیلی قصر کسی هست. راست میگوی برادر. خیر اکنون زهرا چی میشه؟ چی میشد؟ آخر با ازدواج ساخته دوام میدیم. چی؟ ازدواج ساخته؟ وای انا اکنون همش فهمو شد. ازدواج ساخته ها؟ بسیار خوب. شوکت راو یگانچه تیار کن خوریم. تمام این آوز میرم. بسیار دوست نشدم. تولین جان همسری زیبایم. اگر خوی امشب به اگم طرب خانه رفتگم خوراکی نفت خوریم ها؟ چی گفتی عزیزم؟ ها؟ نمیخواهم. مایلش عزیزم مایلش با تو چی خیلی که معقول باشد نباشد؟
من به مکان دلخوشی می روم. سرم را شسته بعد می برایم. برآمده است. من با کجا رفتنی تو را بسیار خوب میدانم فرخ. تو را در نزد همه شرمنده میکنم فرخ. هر گپی با محبوبت گفته است و گوش میکنم. برادر من برم یک اپای ریسک روزی مشام. در سخت نکنی با ما را گوش کن. اگر قمار بازی کنی از راستی تو را نمیبخشم، دانسته باش. برادر چی گفت ایستاده ای؟ خیلی مرا چی که شیطان فریب ما کرد. خیلی یک بار تمام خیلی دو بار. یکی بریاد کسی دو بار میشود. برادر گوش کن، یک بار دیگه اگر مرا در همون میز قمار بازی قپیدی بیا من در رو توف میکنم. من نمیدانم شوکت، من گپم را گفتم، فهمو؟ تمام. مالک من رفتم، با تو هم شب خوش. دمالا زیادالا کاری تو انجام یافت. زهرا جان؟ بابا جان؟ دختر جان من، دامالا زیاد چل است؟ در بینتان یگان مشکلی نیست؟ نه بابا جان خوبیم. خوب، خدا دائمی گرداند. خیر اکنون چون آشتی شده دامولا زیاد چرا حالا هم نمی آید؟ و همه شب خوش. شام بخیر. اوه پدر جان میبینم بوی عطرتون پیش از خودتون می آید. تشکر دخترم، تو هم بسیار زیبا شده ای. زنک جان تو هم مانند هر وقت بسیار زیبا هستی. تولین جان تو همین هستی که امروی من بخوری نمی روی. چی؟ امین مایلش خیلی که خوی یکم وقت دیگر می روی. نباشد من می روم. با کجا؟ برآمده کمی گشت و گذار کنم پدر جان. خوب، استراحتی خوب می خواهم. بیرم آقای فرخ، تو کجا می روی کنی بینیم؟ شام بخیر. شب خوش. شام بخیر. آقای فرخ باز با گشت و گذار؟ بله گفتم کمی برآمده گشت و گذار کنم، سرم کمی نوتوبه. خیر نباشد تو بازدید. تو بازدید. میبینم بسیار خورسند هستی سمی. بله بسیار خورسند هستم. چرا سمی؟ چون که یک چیزی بسیار مهم رو فهمیدم. خیر با ما هم فرمان، شاید ما هم خورسند نشویم. اون خبر چی بوده است؟ بله چی بوده است؟ اون چیزی مهم چی رو فهمیدی؟ پسرم کنی فهمان؟ از انتظاری میمورم کنی فهمان؟ امروز زهرا روزی یک سالگی کشاده شوی کارخانه اش را دارد. امروز بود مگر؟ ها بله حاضر به یادم اومد. هوا خنک بود. با کشاده شوی با همراهی اونال اومده بودیم. از پشت کاربار بسیار فراموش میکردم. با شرفی در کارخانه زهرا کار کردن با زهرا با یگان جا به تشکیلی رویم.
البته ندید، این حق شماست. خوشحالی و دلخوشی کنید. همیشه نه. میشود البته میرویم سیلندو هم میگیریم. میشود. خیلی باشد من تایید شود. میرویم. به اجازت شما. ایدی بیک خیلی جوره سازی؟ میشه سازی جوره؟ مزد نیست؟ شوکت بسیار در تنگی قرار دارم، کمک رسان. نه برادر، من خانه در بازی کردم اومدم. این چه خیلی گپ است در خانه بازی کرده آمدم. چه میشود یک دست بازی کنی؟ ای برادر مجبور نکو بازی نمیکنم. ای بیا شوکت، تو مرا از این وضعیت برآورده میتوانی. نه برادر، با عروسم وعده دادم که دیگر بازی نمیکنم. ما دوستی تو نیستیم مگر بیگانه ایم. چه میشود یک دست بازی کنی؟ ای برادر، تو برادری ما، عروسم نیستی که. انا میقدر خیر تو نمیکشایی. و فکرم بسیار معقول شد. قرض درت 40,000 شد. ای بچه 40,000 بوی دادی؟ تو چه خیلی بازی کردی؟ چشمانت پوشیده بود مگر؟ ای برادر 40,000 پوله که تو بوی بتی؟ آخی اینها را فریب کردن نمی شود. مگر من اینها را این طور میگذاشتم؟ دعا کنم که من توبه کردم. دوام میدی یا 40,000 را بینیم؟ زود با شوکتی، نمی بینی پولهایم رفته ایستاده. اکاها ما جای همون را عوض کنیم. مایلش گذر. این طرف گذر جورا. مرحمت گذر. نگاه که برادر بازی را یاد گیر. بازی را تونیستم درد کنم. اوه ای اکای فاروق نرفته است؟ امک جان شما حالا هم نرفتید؟ نرفتم زهرو، یعنی با فکرم رفتن نمیتوانم. چرا؟ چی شد؟ آخر تولین از من قهر کرده است کو. چی دانم به او رفتن اونقدر خوشم نآمد. آخر چی کار کنم؟ آخر من در این جاها کمی گشت و گذار کنم شاید عصبایم آرام بشوند. گشت گذار کنید امک جان. امک جان یک چیز را خواهش کنم. مادامی که شما نمیروید ما ماشین شما رو گیریم میشود. حالا تاکسی را جیغ نزدیم، ماشین ما باشد در تعمیره. البته میشود عزیزم. انا گیر. تشکر جیغ. با شما استراحت خوب میخواهم. رحمت اکای فاروق. شب خوش. این چه گپه؟ پول ندارم؟ بچه نابودت میکنم. اکا جان گوش کن، من توبه کرده بودم، باید دیگر با میز قمار نمی نشستم. برادر مجبور کرد، من طاقت نکرده برای نجات دادن اون نشستم. به شرف چه خیلی اینقدر پول باید دادستم من خیر نمی نشستی؟ تو را مجبوری شناندن یا نتاورد؟ قرض تنها اراده خواهشی کس باشد قرض می شود. در قمار قرض نمی شود. اکا جان قرض قمار قرض شمرده نمی شود. یعنی آخر من بر روزگی خودم نشسته بوی ندادم. این خوتیکچه چی ها گفته ایستاده است؟ من خوتیک؟ باید شوکت نازنین بر شما را خوتیک کرد؟ این چی گفته؟ قرض قمار قرض حساب نمی شود. حاضرم اینجا پاره پاره‌ات میکنم. بسیارین زنگ زنم پیش که تیار شود.
خوبش زنگ نزن. چرا؟ چون که با تو درباره یک مسئله مهم گپ زدن میخواهم. مسئله مهم؟ درباره چی؟ درباره ازدواج ساخته‌ای که با داملا زیا میکنی. شب‌های خوش. خدا از شما راضی باشد داملا. استاد یک سوال دارم. بپرسه چی؟ استاد حکم شخصی که از سمالیات میافتد چیست؟ یعنی در حالتی که هواپیما میافتد؟ نه استاد، این رو در نظر ندارم. افتیدن سمالیات رو میدونم. از سمالیات افتیدن یک کس رو در نظر دارم. یعنی کسی که از هواپیما میپرد اون رو میگویی؟ شخصی که میافتد اون رو میگویم. آخه خوب و هجری این چخیل میشود نفهمیدم. نمیدونم استاد. چیزی رو که نمیدونی چرا میپرسی؟ یک کمی سوال به سرم اومد استاد. با خدا هجری من یک شخص از هواپیما چخیل میافتد این رو مراق کردم. استاد هنگام حرکت سمالیات خدا نگاه دارد در سمالیات یک که تیریزهش میشکند یگان که سمالیات رو نمیفهمد درش رو میکشوید یک که شمال او رو به زمین میپرتوید. حکم این رو میگویم. این خیلی میگویی؟ بله استاد. با خدا حکم آن این است. هجری بنویس. انا کسی که از هواپیما میافتد تا با زمین افتیدنش با مقدار پا زدنش ثواب میگیرد. علاوه بر این در وقت با زمین افتیدنش گناهش پاک میشود. نوشتی هجری؟ نوشتم استاد. آفرین پسرم. داملا لیکن واهمه کرده را مگر این خیلی میشود؟ نکنید این گفته هایتان در کدام کتاب دینمون نوشته شده است؟ آخر آقای ایرج شما سوال پرسیده هجری رو شنیدید؟ بله داملا همش رو شنیدم. چی بود؟ آخر با سوال شنیدهتان باور میکنید و با جواب داده من باور نمیکنید. من این رو نفهمیدم. ایرج حتی دانای بد نگیر. استاد خدا از شما راضی باشد. من نوشتم. تشکر هجری. از تان راضی باشد. شب خوش. ایرج داملا. شب خوش. شبتان خوش. ایرج تو بیختنی لابا شوکت برادر در خاک پا صدقه مرا نجات ده. های باز با چی بلا گرفتار شدی؟ بیا با میبینی. مالش انتظار شو میآیم. بیا که میکشنم بخدا. اوف شوکت اوف. اگر رفیقش آمده قرضش را نسپارد این را گرفته به بحث پرتاید خوراکی ماهی ها شود. زهرا جان مناسبتی با داملا زیا داشتد و ازدواج ساخته کرده‌ات را من میدانم. لطفاً این را رد نکن. این را از کی باز میدانی؟ از آن روزی که من به اینجا آمدم. خیر چه خیلی فهمیدی؟ چی اهمیت دارد؟ اهمیت دارد سمی؟ این رو چه خیلی فهمیدی؟ بغیر از سلین هیچ کس نمیداند. وقتی که از پیش حجره تو میگذاشتم گپ هایی که با سلین میزدید گوش کردم. این خیرین اونقدر مهم نیست. یعنی میدانم که این را برای بابایت میکنی. آخر برای دیگر کس هم نمیکردی. پیش از وفاتش خواستی که روزهای آخری عمرش رو با خرسندی گذراند و به زیر این خیل یک باری وزنین در آمدی. بله. یکا اینا میه برادری من. تو احمد داملای مسجد رو زیر زدی. خدایا توبه. مسئله چیه؟ چرا رو زده؟ مسئله قرض قمار است حضرت داملا. او را خوب تکرر کردیم اما از او چیزی دریافت نکردیم. برادر گوش کن به خدا. شوکت تو خاموشید. گوش کنید. قرض قمار در دینمان حکم ندارد. من این رقم را گرفته میروم. مایلش؟ داملا یک دقیقه. در جامعه شما این خیل بوده میتواند اما در جامعه ما ممکن نیست. رفیقت را گرفته رفته نمیتوانی. این مقابلی قانونی ما. پول را میدهی رفیقت را میگیری. انا همین خیل داملا.
برادر التماس بسیار مرالت خوب کردم حالی مرا بین از برای خدا آخر تو شوی قمارباز هستی که یک به همه قمار را نشون ده داملا از بازی قمار چرا میفهمد این احمق را یک دو موش زدیم عقلش را گم کرده است داملا قرضش را پرداخت میکنید یا نه آقای شوکت مگر من نگفتم که قمار بازی نکن برادر حالا وقتی این سفسطه ها نیست در وضعیت وزنی قرار داریم خیلی در حیات ما یک بار بازی کنیم که ترم بی خاموشی شوکت خب کن برادر یک بار برین برو یک جنگ کن همه را نشون ده که جنگ چیه چه رینگ؟ رینگ آخی بوکس کو؟ نه چخیلی که میبینید یک چهارچوبه خردی جنگی داریم در اینجا مسابقه های پولی میگذرانیم گوش کنید آقا این کار رو یگان راه دیگرش نیست داملا یا پول را آورده رفیقت را میگیری یا اینکه به میدان برآمده مانندی نشانه میستی مشت میخوری و راهی نجات را میافتی اگر از همه شاگردی بهترین از رو مغلوب کنم سر میدی؟ از همه شاگردی بهترینم رو داملا تو به مسجد رفته عبادت کن این کار آدمانی صاحب احترام نیست مایلش می جنگه داملا این برایتان امری معروف نیست گوش کن مرادر از دهان من گفت یک بار می برایت فهمیدی؟ می جنگه میگویم با تو اگر تو ترسیده باشی این گفی دیگر داملا خودت خواستی اگر گناه باشد به گردن خودت خواستی شاگردی بهترینم را نه شاگردی میانم را به مقابلت میبرارم تردی بای تیار شا پیسرم مرحمت داملا مهارتت را میبینیم سلا رو دار از همه زورش همین است که میدانم که داملا زیاد به تو مقتول نیست در حالی که این را میدانستی چرا اینقدر خاموش استادی چرا به بابایم نگفتی چون که من کاری که تو رو غمگین میسازد نمیکنم با تو گپ زدنی بودم اما اگر زهرا یگان شخص دیگر میداشت به این خیل کار دست نمیزد گفتم و تو رو از دوری پای بردن را آغاز کردم اما تو نسبت من حسیت داشتنت را گفته بودی بله اما تو این خیل راه را انتخاب کرده از همین سبب من احترام میکردم و میکنم سمی گوش کن از تو یگان چیز انتظار نیستم از تو هم یگان چیز امید ندارم این را به تو گفتم آنم سمی تو بسیار مهربان هستی من تنها به تو کمک کردن میخواهم مرا اگر خواهی یک برادر یک دوست خواهی همچون مانند یک آدم قبول بکن هیچ اهمیتی ندارد تشکر زیاد سمی از وجه اونی که تو مرا باید پرسپاس میکردی تو مرا فهمیدی تشکر زیاد مگر پرسپاس کردن تو به من نیزی به زهرا اما من یک چیز رو بسیار مراق کردم چرا داملا زیاد
حلالت بود برادر. برادر ایچ خیلی او در بود. نصیب باشد باباشان در نبیران نکن میکنم. خاطر نشد با خانه رویم و برای فهموندن نبیره باید بسیار حکایه ها میگویم. تمام برادر خانه شدی؟ اکنون رفیقم رو گرفته میروم. رفته. خیر. داملا ایست. و کجا میروی؟ با شاگردی بهترینم جنگیدنی بودی که تا استخوان شکن را مغلوب نکنی رفیقت را به هیچ کجا نمیبری. استخوان شکنش کی؟ دامولوزیو در اصل شخص تصادف است. در آن حالت بسیار موافق آمد. این یا که این داماد است؟ نه این است. شخصی که با او باید ازدواج ساخته برپا می کردم شخصی بسیار باوریناک می بود. شخصی می بود که با من کار نمی گرفت. این زیو باشد همچون یک دامولای مسجد برای من یک واسطه بود و بس. یعنی از آنه که دامولا زیو تو رو دوست نمی دارد امین هستی؟ امینم بسیار سنجیدم. من هم همین خیلی تخمین کرده بودم. بعد از سیری تو رو فهمیدنم خواستم به تو کمک کنم. در موضوع اون ازدواج با دامولا زیو نبود برای با من برپا کردنت، اما تو رو دوست می داشتم. با شخصی که تو دوستش می داری ازدواج ساخته برپا نکردن تو رو می دانستم. سمی انسانی خوب بوده. تشکر زیاد. تا وفات آقای اکرم دامولازیو ایستاد کنی، بعد از وفات بابایت چه خیلی نباشد با من میمونی زهرا. تا آن وقت باشد باوری تو و عشق تو رو به دست میارم. سمی من تو رو به خانه برده گذارم. سرم بسیار درد دارد. کمی تنها بودن میخواهم. با نزد سیلین میروی؟ تنها گشت گذار کردن میخواهم. مالش. امشب در اینجا مسابقه هست. اگر استخوان شکن را مغلوب سازی قرض رفیقت را میبخشم. اگر مغلوب شوی رفیقت را نابود میسازم. حالا آدمان من شما را امشب در اینجا تا آغاز مسابقه مهمان میکنند. بعد باز وا میخوریم. برادر با فکر من این آدم اونقدر آدمی بخواد نیست. شکمش رنگ قبر صغیره دم کرده گه. با فکرم که قوتی نداره. نفس خب کن. حالا هم گپ زده شده ای. آخر برادر من گپ نزنم کی گپ زنم؟ اوبای گفت که من رفیقت رو نابود میسوزم. کاش که نابود میکردن من هم راحت میکردم. این هم با من نگریسته تو رو نابود میسوزم گفته ایستاده است. شکر خدا بلای تو را دیر از بین تو ما رو با چی حالت گرفتار کردی؟ من همجا باشم نترس. آخر برادر این کلیدها رو کمتر کشاد میکرد نمیشود ها؟ آخر سردارم این کار کرده ما گناه است. پلیس ها رو فریاد میکنن. قسم میخورم که پلیس ها رو فریاد میکنن. خب کن پسرم ما مگر پلیس نیستیم ها؟ درک شوید پلیس درک شوید. سردار این کارش ما درسته. درک شوید. چی گپ است؟
چی گپ است؟ اونال تو در اینجا چیکار میکنی؟ هیچ با سر همسرم اومدم. در اصل تو در اینجا چی میکنی؟ خانه تو همینجا هست؟ زود به خانه میروی. اونال تو چیکار کرده ایستاده این برام زود فرار. برو سردی عزیزم سردی تو رو بالای سرم کردی ایستادم حالا هم نمیفهمی ها؟ سردی ندیارم رو سردی بابا جان لطفا پلیس رو جیغ زنید. چی پلیس جیغ میزنید؟ من پلیس هستم. پلیس به نزد درتون اومده است. مرحمت من پلیس هستم. از من چی میخواهید؟ اونال سرسده نگوید. چیکار کردنت رو میدونی؟ چه سرسده؟ من تو رو با بالای سرم بروش ایستادم عزیزم. اونال مرا سردی میگویم. چیکار کردنت رو نمیفهمی؟ تو مگر همسر من نیستی؟ تو رو به خونم برده ایستادم. اونال با تو میگویم که مرا سردی نباشد خوب نمیشود. چی خوب نمیشود؟ تو وقتی که اثرات من رفتی همه چیز نو خوب است عزیزم. تو مرا دیوانه کردی؟ بله دیوانه هستی اونال. سرده ندیارم رو اکمونش سرده با تو میگویم گوش کن اونال این با تو آخرین آگاهیم است هیچ جلسوزی نمیکنم میپرانم سرده گم شده گل خورده نابود شده دیوانه بوده باورم نمیآید دیوانه شده این ها دیوانه آفه کانون ماشین تیاره. خوب بیا رویم با محاربه تم به تم پول گذاریم. چند مدت بود که پول نگذاشته بودم. فراموش نکنم با آن نمی که بر زگاه زنگی آید. مالشکر خانمان و جنابان این شب باز با یک مسابقه پرهیجان با شما یک جا هستیم. با موزدن‌هایی که از یکدیگر با موزدنی‌های محتشمشان فرق میکنند روبرو هستیم. باز رینگ با عرق و خون تعداد میشود، استخوان شکسته میشوند، لب‌ها کپانده میشوند. آتش این شب بهترین ها را معلوم میکند. برادر شاید که این آدم در حقیقت بخوات است، شاید که او دیوانه باشد، قاتل باشد، لیکن برادر تو زوری بدی، دل گرده‌ای که تو داری او نداره. ممکن که یک گرده کار نکنه. خاطر نشو شوکت، از اینجا برایم به خانه رویم. من با تو تمام زیبایی های دلم را نشان میدیم. راست میگویی؟ بله از راستی. قرض کرد است. برادر من به تو دو واریانت پیشنهاد کردم، یا قمار بازی کن یا که رفته در رینگ در محاربه اشتراک کن. من بگنام کل است، رینگ خود انتخاب کردی. اگر اون کل را از با افتانم در حقیقت تو رو میکشم شوکت. با آن رینگ خودت میبروی. و حالا وقتی شناسانیدن جنگاوران رسید. از طرف راست شخص مشهور با باقوتی و برحمیت، صاحب کمربندهای زیاد، نامغلوب، استخوان شکن. چپ جوان مرد فرزند دهاتی، شخصی که قوتش را از آب قیصر گرفته است، صاحب یک قطار تکنیک های موزدنی، دامولا. براو! آفرین! یعنی جنگاوران برخیزید اینجا بیایید. بخیر است، توکل به خدا. همینجا باش. من اینجا نترس، بزن اون را.
برادر نترس، در چه رسیش بودن در چه رسیش. یه بر چابوش بدوش تشاق را پردا تشاق را پردا پردا تشاق را تشاقش رو بگیری دیوانه به عقل تشاق را پردا نمیبینی ما را میکشه اما چابو را بدار اگر دور زنه دوش را بگرد برا احمد تشاق را پردا این نمردی میشه که رفتی میپرسیم برا هر دو دست کبی بودن شیرک به هر دو دست بودن میدونستم یک به جان خودم نبرمادم برادر چطور برمی تو دایی؟ سردارم وقتم خوشتر شید؟ آخر اونال اینقدر خودت را اذیت نده غمگین نشو حقیقتی گروه‌ها در نزدیکی 11 کیلومتر در انبارهای ویران محاربه تنبتنی غیر قانونی برگزار نمودند. تکرار میکنم 11 کیلومتر. ما این را گیر هن اکنون آنها را دستگیر میکنیم. اکشن. آی احمق سشاق را پرتو میگویم چرا نمیپرتویی؟ مگر من سشاق را میپرتویم؟ چی زیبا جنگیده ایستاده بودی؟ کجا زیبا از نمیبینی حریف مرا میکشد؟ نه برادر ندیدی قوت ندارد همسال پدرت است یک مژدان میافتد شفقت خف کن اگر یگان راه شایسته از اینجا نبرایم از راستی از این رینگ جنازه ام را بیرون میکنند بی عقلی مگر حریف را نمیبینی؟ هیچ چیز نیست گوش کن برادر تو مغلوب شدی هم از اینجا میروی کاری میشودگی با من میشود برادر من حالا جوانم فرزند ندارم تو چی گفته ایستاده ای؟ دمت را گیر از جوانیت گپ نزن آدمی کپ کلان شده ای چه شد داملا؟ از همه آدمی بهترینت رو روبرو کن میگفتی تمامی پولها با فایده استخوان شکن رفته ایستاده است یک دیوانه برآمد است که برای تو پول مانده داملا بودنت را فهمیده این کارا کرده دیوانه است آخر دیوانه شوکت برادر مرا گوش کن مرا برادر نگو مرا گوش کن برادر مرا نگاه به چشمان من نگاه کن تو کالتک رسی بپیش این پرسکان کجا شده؟ علیف دیر بگانی و السلام علیکم و علیکم سلام هی تایلاقی احمق در کجا بودی ها؟ در کجا بودی میگویم ای حیوان مرا گوش کن اگر دیر مانه میدانی من چیکارت میکنم پوستت میکنم آخیر اکا اگر دیر مانیم چی میشود ها؟ تو هم میدونی که در این مسابقه استخوانشقه غالب میبراید تو را نفهمیدم اکا آخر این دوملو را از چی سبب دوست میداری اکا؟ برای لقب یک شخص دوملو بودن مگر برای او پول موندن کاری رواست ها؟ نه ای کلغسی بفهم مرا خوب گوش کن دوملو زیا البته که غالب میبراید فهمیدی؟ اکی کنون بیا من او را پرانم هم جانی تو خلاص میشود هم از من کنی پرون چرا ایستاده ای همه کس خلاص بشوه چرا نمیپرانی سلاحت را برار انتظارم همتون را گیرید حیوانهای بیشاق ماشین را بیرون زود باش
Kantakiler. İltica میکنم از من دوشم التجا میکنم پیدا کنم دستانم رو التجا را التجا میکنم چیکار میکنم التجا میکنم از من دوشم چیکار کرده ایستاده از جایت خیر اما پولها با تو گذاشته شدم استخوان شکر آرخه تو چیکار کرده ایستاده ای آرخه یگان تاش نگریزد زود باشد درون میدرویم ایتو سردار اجازتی من زیادین بشار را نپرانه نو نکشم پروانه من باید اینجا بیاید کشیش کنید پلیس اومد میدرده پلیس Buraya şov. Yakın taşla koyacağız. Ama derkâş insan. Ne parona? Derkâş insan. İşte. Derkâş on ama derkâş insan. Derkâş bana kuder. Bir taraf kudar. Ha taraf. با خیر از دامونو در اینجا چی میکنید؟ چی تصادفی خوب آقای کنان ما چقدر خطا بودن مجزمی با شدت و برای این کار ناچیز بودن پولگذاری را تبلیغ کرده ایستاده بودیم فرما رویم شبتان خوش شب خوش دامونو با کجا میگریزم کیه بدونم خریفتی میزده مخمک دوملوزیو این در اینجا چی میکوبد؟ این عروس تو با شما را میپرسی خانم زهرا شما در اینجا چی میکوبد؟ دوملو من در پیچه سیر و گشت میکردم اصلا شما در اینجا چی کار میکنید؟ یا توبه سردارتان در کجاست؟ در کجاست؟ اوه کمیسر اونال او شما هم در اینجایید ها؟ تو در اینجا چی میکوبی؟ کمیسر اونال او شاید با کمک احتیاج دارید گفتم با اینجا آمدیم ای کی غالب برآمد؟ دامولا غالب شد دامولا؟ دیدی برزگاو؟ ها؟
من با تو چی گفتم؟ دامولا غالب میبراید. گفتم دامولا غالب شد. ای اینها رو گرفته برای زودتر. دستشون نتاب زود رفت. این خیلی قبل نزینید عیب است. این آدم کجا شد ها؟ چی خیلی رو از دست دادید؟ خدا شما را زند. از کجا داند سردار؟ وای آدم چه خیلی گریخته رفت ندیدم. دامولا من با جای تو ضرر دیدم. من این را از تو میبرارم. حالا وقتی گپ زدن نداریم. شوکت زود نشین. بسیار وضعیت ناگوار است. من میرونم. میلش مادر دوازده اگر در حالتی ناگوار خودش را برای شما فیدا کرده ایستاده باشد معلوم میشود که شما را دوست میدارد. دامولا شما ما را دوست میدارید برای همین خواطر شده ایستاده. از برای خدا حالا وقتی گپ زدن نیست. لطفا ما ماشین گذارید. دامولا چی شده؟ خودش چی گپ است؟ تشکر زیاد خانم زهرا. هیچ گم نه دامولا. دامولا پگاه سحر در باغ وا میخوریم؟ مایلش وا میخوریم. مایلش شب خوش. شبتان خوش. شوکت داره کشون. مرحمت ینگه جو. تشکر زیاد. هیچ گم نداره. مایلش شبهای خوش. شب خوش. خانگی ها رو سلام گوید. خیلی خیلی. این بسیار دختری خوب است. به خدا که بسیار دختری خوب است. اگر اون نمی اومد من نمیدونم ما چی کار میکردیم. کلاس تو باید به قدر این دختر برسی. شوکت موضوع رو دیگر طرف نبر. من حالا حادثه این شب رو از تو پرسان میشم. ای برادر تو دیگر از من چی میپرسی؟ نمیبینی سر رو ما چی کار کردم؟ بسیار گپ نزن ماتردی. من یک چیز رو نفهمیدم برادر. تو همون بوزبالا رو چخیل به زمین افتاندی؟ چخیل افتاندن. دیوانه به حق آدم از کلت کلاس میترسید است. موری در دستم را دیده ترسید. بیشوخی میگوی؟ حاضر رفته در پیشونی هم یک کلت کلاسی کلان میکشم. تو چی اینقدر آدمی بیرو بوده ای؟ احمقی نکن پیش درو. یه پلوان غلط نفته زوری نکن. خاموش. قصدی مرا هم گرفتی نکی برادر. آنا اومد. زهرا جان. تشکر زیاد امک جان. نمی ارزد عزیزم. خوب هستید ها؟ خوبم و کمی خنک خوردم. راه گشتم پسندم آمد. بسیار خرسندم. حاضر تمام نامعقولی هایت رو آشکار میکنم آقای فرخ. سیلین رو زنگ زنم پیشکی تیار شود. خوبش زنگ نزن. زهرا با سمی در این ماشین چیکار میکنند؟ شخصی که با او ازدواج ساخته میکردم باید شخصی بسیار باوریناک میبود. باید به من کار نمیگرفت. زیاد همچون یک دامولای مسجد یک واسطه برای من بود و بس. ازدواج ساخته؟
زهرای ساختکار، اما میبینیم که به اینقدر فریب کردنی بابایت به این کار او چی میگوید؟ تو مرد شدی زهرا، مرد. پگاه روزی بزرگ است، روزی بزرگ. دامولا مرا دوست نمی‌دارید ها؟ توبه دوست می‌دارید؟ دامولا سخن آخرتون ها؟ امین است که مرا دوست نمی‌دارید. دامولا مرا دوست می‌دارید، اما خیلی نه استیجا میکنم، راستش رو گوید خوش میکنم از شما. مرا دوست می‌دارید. دامولا راستش رو گوید مرا دوست می‌دارید یا نه؟ راه دوست نمیدارم. دختر روبین در خوابم در اومد. کسلی روحی. دامولا راستش رو گوید مرا دوست می‌دارید یا نه؟ تو از کجا بر اومده؟ چرا داد میزنی؟ چرا من از خوابم بیدار میکنی؟ چی شد برادر؟ چرا داد میزنی؟ شوکت این در اینجا چیکار میکنه؟ چی شد برادر؟ چرا داد میزنی؟ چی شد؟ خواب دیدی؟ از کجا دانم شوکت؟ شکر که خواب بوده هست. چی شد؟ چی خواب دیدی؟ آن سوال زهرا مرا دیوانه کرد. دیوانه است چی؟ چقدر سوال بوده؟ مرا دوست میداری گفته ایستاده است. او را دوست نداشتنم را اثبات کردنم لازم. دیوانه است؟ دختر را دوست میداری؟ شوکت همون کلمه دوست داشتن رو شنیدن نمیخواهم. تو اینجا هم آمد. اکنون زود رفته خواب کن. بیا مو قریب که تلخه هم کنی. داد نزن دیگه. مرحبا، تشکر. بفرمایید. دین شب چی ها شده پا؟ هیچ به خاطرم نآورد زهرا. آدم مرا مانند دزدان دزدیدنی بود. خدا را شکر که بابایم بود و مرا نجات داد. روز بخیر. روز بخیر. روز بخیر. روز بخیر. بابا و پدره در کجایند؟ برای یک کار بابر وقتی بر اومدن. تو بگو بر میگردم. مشکلی نداره. من بگو را انتظار می شدم. در جایی که آقای اکرم نیست این حقیقت را آشکار کردن معنایی ندارد. زهرا را در چشمی بابایت چنان پس می کنند که دیگر هیچ وقت نبیره دوست دارش نمی شوی. با اجازت شما من باید روم. با کجا می روی زهرا؟ بازی و واخوری داریم اپا جان. البته واخوری کن واخوری. عزیزم قاشق را درست کن. به شما اشتری هایتم. تا باز بید. مربا بسیار بلندتر بوده است. یک بیچش. چشم. چی کار کنم سیرین جان؟ امروز باشد به سنجیدن دامولا زیاد دوام میدهم. حالا یگان نتیجه به دست نآمده است. مایرش عزیزم تا بازدید. عجبا با دامولا زیا مناسبتش چه خیلی رفته ایستاده است. یک رفته بینم خوب می شود. کنه بینیم امروز با سرمون چی می آید. روز بخیر. روز بخیر. بله خانم زهرا، مرحمت شما رو گوش میکنم. دامولا مرا میفهمید، بسیار مراق کردم. یعنی چی خیلی؟ آخر از شما بسیار پرسیدم که مرا دوست میدارید یا که نه. بله خانم زهرا، شاید 5000 بار پرسیدید. انا چرا این رو پرسیدم فهمیدید؟ یعنی مرا فهمیدید؟ همین است یعنی؟ همین. در حقیقت بسیار مراق دارم، برای من بسیار مهم است. مرا فهمیدید؟ تمام شد؟ نه تمام نشده است. مرا در حقیقت شما میفهمید یا نه؟ ماده 16
وقتی با شما گاز زدنش اگر حرکت فیزیکی کند و نشان دهد که شما را گوش کرده ایستاده دستش را بالای دست گذارد معلوم می شود که شما را دوست می دارد. خانم زهرا گوش کنید، من شما را میفهمم و عجبا شما فهمیده میتوانید این رو مراق کرده ایستادم. آخر این نمی شود. چی نمی شود؟ نمی شود آخر. چرا کاری لازم را نمی کنید شما؟ کاری لازمی اش چیست؟ با من داد نزنید دولا. شما داد میزنید. یا خدای تو بیه؟ اوف، اینها چرا مانندی آنی که گویا یکدیگر را دوست نمی‌دارند نشستند مگر حالا هم آشتی نشدند. زهرا باشد این شب با سمی به بیرون برآمده بود. چرا برآمد که نه من باید دخالت کنم. لیکن بسیار یکرا بوده است. اوه مگر من در یگونجا آشکار کردم؟ نه در چند مدت او رو سنجیدم. به فکرم دملو زیاد در حقیقت مرا دوست نمی‌دارد. داملا هوا بسیار خنک است. دست دختر را دارید؟ داملا چیکار کرده ایستادید؟ چرا به اطراف نظر میکنید؟ هیچ چیز نیست، همه خیلی نظر دارم. داملا خوب هستی؟ خوبم. داملا این رفتارهایتون را پرتوید. گویا که داملای حقیقی هستید. زود باشید کنی بینم دستش را دارید. داملا مرا دوست نمی‌داشتید کو؟ این از اون سبب نیست. یعنی یگون راه گذر نفهمد گفته کردم. بخششو کی از اینجا میگذاشته؟ کی میبینه؟ زیبا اکنون آغوش کنید. آغوش کنید نباشد. عیب را نمیدادید؟ شما چیکار کرده ایستادید؟ چهل عیب است خدایا توبه. هیچ کس نفهمد گفته کرده ایستادم. نفهمیدید؟ نباشد میفهمند. شما هم هیچ ریالی نیستید. دامولو سر دهید کی است آخر در اطراف کی میبیند؟ اکنون دختر رو بوسید. اینقدر نه اکنون. چی؟ شما را نگفتم. نه بوس با من میکشید. زود باش دختر رو ببوس. دامولو چرا با ما چنین نگاه داری؟ چه نگاه دارم؟ مثل اونی که میبوسیده باشی. این چه خیل گرد. یک دستتون رو داشتیم گفتم معنای اون رو ندارد که شما رو میبوسم. یک بوسیدنتون مونده بود. خانم زهرا مگر این ممکن است؟ من داملا هستم نمیزیبد. و شما چه خیل گرد زده ایستاده توبه کردم. بحث رو یک طرف بذارید. شما مرا دوست نمیداشتید کو؟ بس است. در حقیقت بس است. دوست میدارید دوست نمیدارید. با چیزی باور کردن میخواهید با اون باور کنید. همین خیلی میکنم مخیر خواهد نشوید دامولو زیاد. انگشترین رو نمی اندازم میگویم انداختن رو میخواهید. دوست نمیدارم میگویم باور نمیکنید. این چی گپ است؟ مقصد شما چی است آخر؟ مقصد نیتی خودتون چیه؟ بس است اکنون در خوابم میدروی مرا راحت گذار. اکنون حیران شدم که بچه باور کنم. بس است بیا همینجا کمی بشینیم. اون پایم درد میکنم. نصیبه عمرم رو برباد دادی خانم. خب کن رسول. اینجا برای استراحت آمدید. صفای هایم اذیت میدید. قدر بسیار گپ نزن. کمی خاموشی. یک بار هم از دهانت سخنی خوش نشنیدم. دائما نالیش میکنی. جوانیم رو برباد دادی نصیبه.
از آنه که با تو اویله دار شوم. با شما کی خانه دار بشدن باشدن؟ از آنه که تو رو دوست دارم. مرا دوست می‌دارید؟ بس کنه. در اصل شما بس کنیده؟ شد. از ما هم بدتر بودن کو. گرچنده که نالیش هم کنی تو جانی منی جانم هستی. من چی کار کردم؟ همش رو برباد دادم. خانم سله بخیر است لیوین چی شد؟ من با جای کار رفتش داده بودم که یکی وقت دویدن یک حادثه با یادم آمد. برای آن حادثه که در خانه بابی اکرم نامخولی شد خواستم برای آن کار کردم از شما عذر بپرسم. یا خدایا چه لازم بودن؟ خلاصه مرا از کانون دیوانه محافظت کردی. برای مرا فکر کردن تشکر زیاد لیوین جان. جان؟ لیوین جان؟ تو حالا هم به خود نآمده ای؟ اما گیر کمی نوش. اوی خود تو نه؟ بله. ممنونم. نوش جانم. تشکر زیاد. خواهش میکنم لیوین جان نوش جان شود بگیر. با خودم گیرم خیر نباشد. من با شما میروم. خیر تو بازدید. با من آب داد. من این رو پنهان نکنم. با من آب داد. سل جان با کلشتر آب شبا من داد. مگر تو دیوانه هستی چی؟ باز تو برادر خطا رفتم. از خورسندی بود بیا تو رو آغوش گیرم. سلان به من آب داد. باز همین در اینجا؟ هم جای و همین جا. آب داد. نه. ها انا اینجا مکانی عضوی بوده است. روی خوب میشم. بله من هم رفتن میخواستم. حتما میروم. اینها کجا شدن؟ چرا بابا و پدرت هم نآمدن؟ مادر جان بگو می اویند گفتم کو. چرا اینقدر میپرسید یانگه؟ عزیزم سورپریز است. سورپریز. آقای اکرم و زهرا بیایند بگو همه کسا میفهمید آخر. مادرت چی میگفته باشد؟ دانستن میخواستم. اوف نمیدونم و انشالله باز با پدرم جنگ نکردن. وقتهای آخر رفتارهای مادرم به من هیچ پسند نیست. حیف با فکری من خودش را بهوده غمگین میکنه. با فکری من هم. ببین من این رنگ را بسیار دوست میدارم. خدا شما راضی باشد دامولا. تشکر. استاد لابا هجری. استاد بعضی به ایمانها بعد از مردن بعد از استخوان‌هایمان خاک شدن تکرارا چخیل زنده میشن گفته سوال میپرسم با آنها چخیل جواب دهیم؟ بسیار کوتاه و مشخص جواب دادن لازم. بسیار کوتاه استاد؟ بله هجری جان بسیار کوتاه. خدایی که مرا از نیستی به هستی آورد مگر برای تکرارا مرا بعد از مرگ زنده کردن قادر نیست گفته جواب میدی. همین قدر فهمیدی؟ فهمیدم استاد خدا از شما راضی باشه. اکنون رفتم میتوانم؟ البته استاد مرحمت. سلامت. ماشاءالله آدم همین قدر با سواد می شود. همه سوال رو جواب داد. استادی عزیزم. تولین جان بخیر است. بسیار پرهیجان هستی. بله فاروق حالا بسیار پرهیجانم. چرا؟ چی شد؟ با همه‌تون یک چیز رو آشکار میکنم. کنی بگو گوش میکنیم. نه زهرا هم بیاید بعد همه باید شنوند. اما این دختر کجا شد؟ بعد از کار به محله باید میرفت. بابایم دامولازیا رو بگو دعوت کرده است. دامولازیا هم میآید؟ آید چی خوب. ها گوید که خرسندی داریم. چه خیلی خرسندی مادر. شما باز از پسی کدام کارو هستی؟ طاقت کن. همه که جمع شدن بعد میفهمیم. زهرا جان کجا شدید؟ دامولازیا رو هم گرفته زود بیا. تولین برای تو یک سورپریز داشته است. نمیدانم تا تو نهایی نمیگفته است. میلش خیر زود باشه. آمده ایستادم. بیایم.
سورپریز اساساً برای شما آقای اکرم. خانم سوا یک چای می آوردید. حاضر دومولو. دومولو گپ زده می توانیم؟ با سر نکند، من را دوست می دارید گفته. با خدا تشکر زیاد خانم سوا. در این محله بهترین چای شماست. نوش جانتان شود دومولو. سمبوسه هایتان بسیار بلذت بودند. شب گذشته روان کردگیتان را بسیار خوردید. تشکری زیاد دومولو. کدام وقت نباشد شما خواهید من تیار میکنم. تشکر. مدعی بیست. اگر در نزد شما با کسی گپ زده رشک شما را بیدار سازد معلوم میشود که شما را دوست می‌دارد. گپ زنه میگویم. خوش خانم زهرا شما را گوش میکنم. بابایم شما را به خانه دعوت کرده ایستادن. اگر رد نکنید خرسند میشم. گپ زنم گفتنتون همین بود. البته میآیم. من فکر کردم که حاضر شما باز میگویید که مرا دوست میدارید دوست نمیدارید. با خدا بسیار ترسیدم میگویید اما از روی مدعی بیست شما مرا دوست میدارید. چی؟ اینش چی؟ راهی آموزش مردی که تو را دوست میدارد. کمی مرا با سوا برش انداختید. از روی مدعی بیست شما مرا دوست میدارید. شما با خدا معلوم میشود که دست نمیکشید. مدعی بیستم عیان است. خانم زهرا شما از آنه که آن خیل کتاب ها رو مطالعه میکنید ژورنال های درباره مود بوده را ورق زنید نمیشود؟ چرا بوده؟ چرا میشود؟ شما هیچ با آینه نمی‌نگرید. این لباس ها چی لباس است؟ ببخشید برای لباس چی شده است؟ با فکر من هم چی بوده است؟ بسیار زیبا است. علاوه بر این آخرون مود است. در لباستان هیچ چیز نیست آخر. حتی اگر خیال کنیم بسیار زیبا نمودار میشود. شما کمی فربه شده اید. فربه؟ لطفا بیادبی نکنید. فربه نشدم. بسیار موافق است. اما چرا این خیل کردید نفهمیدم. فکر نکنید که این خیل رفتار کرده دوست داشتنتان را پنهان میکنید. اعتراف کنید که دوست میدارید. خانم زهرا گوش کنید. من شما رو در حقیقت دوست نمیدارم. یعنی شما موافق من نیستید آخر؟ ها موافقتان نیستم. بله. عجیب با شما موافقت چه خیل باید باشد؟ مراق نکنید. گذارید همون خیل ماند. البته از روی آنه که جواب سوال بلستم در اصل پرسیدن این سوال هیچ لازم نبود. گوش کنید خانم زهرا من با شما عاشق نیستم. هیچ رو هم پنهان نکرده ایستادم. فهمیدید شما رو دوست نمیدارم. معقول نیستید؟ چشمانتون کلان بینیتون خمیده. لیکن اثر شما گذران دیده؟ گوش کنید خانم زهرا مانند شما یک دختری بوی یک رو گپگردان انسانی بهیسی پس. این چه گپ زنی چه اصولی بد است؟ شما با یکدیگر چه گپ زدن رو نمیدونید؟ حالا هم که این پوتیا شده شما امانده دیگر با شما چی گفتنم رو نمیدونم. خانم بتول در حقیقت مرا خطا فهمیده. این کاری بدی کردنتون رو پنهان نکنید که باز هم قدرتون پستر شده ایستاده است. بتول جان تشکر زیاد. دومولو زیاد چند وقت شده است که نسبتی من این خیلی رفتار کرده است. سببش رو نمیدونم اما دومولوی که نسبتی پوتیا شدهش این خیلی رفتار میکند الان موره. چی؟ من بد رفتار کرده ایستادم. هیچ علاقه ندارد خانم بتول. در اصل او بد رفتار کرده ایستاده است. من شنیدم دیدم رو دیدم. همسر برای شخص عائله اوست. گپ رو نگاه نمیکنن. آفرین به تو بتول. بسیار گپی خوب گفتی. بتول جان خدا از تو راضی باشد. خواهرم رو هم با خودش کشید یک رو. لبه بابا جان آمده ایستاده بابا جان در راه هستین. مایلش جانی من میبوسم. بابا هم زن زده ایستادن میرویم. میرویم. نهایت آمدن. ما رو انتظار بودید مگر. خوش آمدتون. شب بخیر. شب بخیر. شب بخیر. طولین خواست که هممان سرجم باشیم.
به ما چیزی گفتن میخواهد؟ ینگ جون زودتر گپ زنید. خواطر نشوید، به انتظاریتون ارزنده است. هممون اونقدر مجبور کردیم یگم چیز نگفت. همه جمع شود بعد میفهمونده. خیر تولین انا بین هممون در اینجاییم. گپ زن ما هم گوش کنیم. آقای اکرم، هممون در داخل یک دروغ بزرگ قرار داریم. این ندیرتون زهرا که هممون رو فریب کرده است. از همه زیاد شما رو. تو چی گفته ایستاده ای؟ این من چی گفته ایستادم؟ عشق اینها، ازدواج اینها، همه چیز اینها دروغ است میگویم. همش. همه چیز اینها ساخته بوده است. دامولازیا فاتحه شده ساخته زهرا بوده است. چی میگویی تو؟ زهرا، دامولازیا، گفته های این زن راست است؟ نه بابا جان این خیلی نیست. این زن دروغ گفته ایستاده است. من هم نفهمیدم بابا جان چی میگوید. این سفسته ما هم دیگر ما رو دوست میداریم. بله آقا، یکدیگرمون رو دوست میداریم. حتی روز نکاح رو در 3 روز معلوم کرده بعد آیلادور میشویم. همین خیلی نیست یا جان؟ بله آقا، ما در دوام 3 روز نکاح کرده بعد آیله‌دار میشویم. این رو با شما گفتنی بودیم، خواستیم سورپرایز کنیم. تو چی اینقدر زنی دروغگوی هستی ها؟ چی سفسطه گفته ایستاده ای؟ این چی خیل تهمت ناشدنی است؟ ای آقای اکرم این خیل نگویید. شما منو هیچ نشناختید مگر من دروغ میگویم. دروغگوی اصلی این ندیره شما و داماد ساخته شما، یعنی اینها همه ما را آشکارا فریب کردند. خدا را شکر که در دستم دلیل دارم. آن چیست؟ اما این اون چیست؟ حالا این را گوش کردن که دروغگو بوده است و که راستگو همه‌اش را میفهمید.